رحمت الله نبیل صلحمان نیابتی شده است. به نام خداوند بخشاینده و مهربان، باز هم خوش آمدید به یک دیگر از ویدیوهای کانال دیلی پرس. تقاضا می نماییم که تا آخرین ویدیو با ما همراه بوده و کانال ما را سابسکرایب نمایید تا از ویدیوهای جدید و روزانه ما با خبر شوید. رحمت الله نبیل صلحمان نیابتی شده است. رحمت الله نبیل رئیس پیشین ریاست عمومی امنیت ملی میگوید که افغانستان قربانی جنگ نیابتی بود، اما اکنون روند صلح نیز نیابتی شده است. رئیس پیشین امنیت ملی روز شنبه 4 حسد در یک نشست خبری گفت که مردم افغانستان در روند صلح دخالت و اشتراک ندارند و روند صلح تا کنون نیابتی بوده است و دیگران درباره سرنوشت صلح افغانستان تصمیم میگیرند. رحمت الله نبیل افزود که مردم افغانستان حق دارند بپرسند که چرا با سرنوشتشان به نام صلح معامله می شوند و این پرسش نباید به معنای دشمنی با صلح تلقی شود. رئیس پیشین امنیت ملی در این نشست خبری دو تعریف از صلح ارائه کرد و بین صلح واقعی و صلح به معنای معامله تفکیک قائل شد. با گفته او، همه مردم افغانستان خواهان برقراری صلح واقعی هستند. او از جانب دیگر خواهان برخورد هوشیارانه با معامله زیر نام صلح شد. نبیل روند جاری صلح را صلح سیاسی و اقتصادی برای برخی افراد و کشورها توصیف کرد و گفت که برای این ادعا اسناد نیز دارد. او از کشور مشخص نام نبرد، اما گفت که برای پاکستان در روند صلح افغانستان حق ویتو و امتیازهای ویژه داده شده است. رحمت الله نبیل درباره تلاش‌های ظلم خلیلزاد، نماینده ویژه ایالات متحده آمریکا در امور صلح افغانستان نیز اظهار شک و تردید کرد و افزود که او برای منافع کشور خود کار می‌کند. با گفته آقای نبیل، مردم افغانستان حق دارند که درباره تلاش‌های صلح خلیلزاد شک کنند و در مورد آن بپرسند. رئیس پیشین امنیت ملی تاکید کرد که نباید افغانستان قربانی انتخابات ریاست جمهوری ایالات متحده آمریکا شود. آقای نبیل در این نشست از سیاسیون کشور نیز انتقاد کرد و گفت که با وجود درک خطرات، وضعیت را به مردم افغانستان تبیان نکردند. او همچنان گفت برخی از سیاسیون نیز تهدید شده است که اگر با تصمیماتی در روند صلح مخالفت کنند، با نیروهای ویژه ایالات متحده آمریکایی سرکوب می شوند. رئیس پیشین امنیت ملی از جانب دیگر می گوید که با گروه طالبان در جریان این 2 سال اخیر مشروعیت گسترده داده شده است. به نحوی که آنها فکر می کنند با جنگ دوباره بر افغانستان تسلط پیدا می کنند. آقای نبیل با عبدالله رئیس شورای عالی مصالحه ملی پیشنهاد کرد که به صورت مستقیم و از مجرای غیر رسمی و با شمولیت اعضای مجلس نمایندگان با گروه طالبان وارد مذاکره شود. او افزود که فرمول صلح کنونی نتیجه نمی دهد. از سوی هم رحمت الله نبیل می گوید که جناح حکومت نیز دچار اختلاف درونی است و این بر پیچیدگی وضعیت کنونی افزوده است. با گفته او، حکومتی که بین محمد اشرف غنی و عبدالله به نام حکومت وحدت ملی شکل گرفته شده بود، سبب نفاق ملی شد. اما حکومت مشارکت ملی باعث تشدد ملی شده است. رئیس پیشین امنیت ملی همچنان گفت که به اعتمادی ملی به اوج خود رسیده است. او از حکومت سایه در درون حکومت یاد کرد و گفت که مردم حق دارند در این مورد بپرسند. نبیل افزود که موریانه در درون نظام جای گرفته و به صورت سیستماتیک مصروف فساد است. رحمت الله نبیل ادعا می کند که تبعیض نژادی، قومی و مذهبی در حکومت به رهبری محمد اشرف غنی و عبدالله پیدا می کند.
رئیس پیشین امنیت ملی از تقرری اجمل احمدی به عنوان سرپرست بانک مرکزی یاد کرد و گفت که مردم در این مورد تشویش دارند و نحوه مقرر شدن او به این تشویش دامن زده است. نبیل افزود در مورد تقرری افراد مردم افغانستان شک دارند. در مورد رئیس بانک مرکزی افغانستان مردم شک دارند. چگونگی تقررشان شک دارند. به مردم افغانستان معلومات بدهید. به گفته او مردم باور دارند که تقرری او برای سفید کردن پولهای سیاه مقرر شده است. رحمت الله نبیل با برشمردن این موارد هشدار داد که نظام در حال ضعیف شدن است و باید برای تقویت آن اقدام کرد. رئیس پیشین امنیت ملی گفت که اگر وضعیت به این شیوه ادامه پیدا کند، افغانستان به مرکز تقابل کشورهای منطقه و جهان مبدل خواهد شد. نگرانی های این مقام پیشین امنیت ملی در حال مطرح می شود که تلاش های نفسگیر برای شروع مذاکرات بین الافغانی در چند ماه گذشته تا کنون نتیجه بخش نبوده است. در آخرین مورد، طالبان برای شروع مذاکرات پس از عید قربان به صورت مشروط اعلام آمادگی کردند. شرط گروه طالبان رهایی 600 زندانی این گروه از بند دولت است. زندانیانی که دولت میگوید به دلیل ارتکاب جرایم جنایی قانون اجازه رهایی آنها را نمیدهد. با تشکر که تا آخرین ویدیو با ما همراه بودید. منتظر نظریات و پیشنهادات نیک شما هستیم. تا ویدیوهای دیگر، خدا یار و نگهدارتان. اوقات خوش داشته باشید.